ممکنه شنیده باشید که همه دایناسورها 65 میلیون سال پیش با برخورد یک سیارک به عرض 15 کیلومتر به زمین و ایجاد یک بحران شدید دچار انقراض دست جمعی شدن و از بین رفتن. اما این قضیه کاملا درست نیست. یک گونه از دایناسورها که بهشون تروپودها میگیم تونستن زنده بمونن. اونها پر و استخوان‌های توخالی داشتن و بیشتر اونها میتونستن پرواز کنن. این به این معنیه که اونها میتونستن از سطح انفجار بالاتر برن و از اثرات و عواقب بعدی انفجار جون سالم به در ببرن. و اما حالا بسیاری از دانشمندان بر این باورن که این دایناسورهای تروپود تونستن به پرندگان امروزی تبدیل بشن. بنابراین از نظر فنی دایناسورها هنوز زنده هستن و با ما زندگی میکنن. اما این تنها چیزی نیست که در مورد دایناسورها به شما دروغ گفته شده. از بسیاری از گونه‌هایی که اصلا وجود ندارن گرفته تا بینایی تیرکس ها، افسانه ها و تصورات نادرست زیادی در مورد دوران مزوزوئیک وجود دارن. یکی از احمقانه ترین اونها اینه که دایناسورها همه هیولاهای سبز رنگ و هولکدار بودن. در واقع بسیاری از اونها احتمالاً پر داشتن. تروپودها به دلایل مختلفی پر داشتن، از حفظ گرمای بدن گرفته تا کمک به برخی از دایناسورها برای پرواز و حفظ بقا. و این تمام این قضیه نیست. دایناسورها رنگ‌های متنوعی هم داشتن. برخی از فسیل‌ها رنگدانه‌هایی رو حفظ کردن که نشون میده همه دایناسورها قهوه‌ای، سیاه یا سبز نبودن. اونها ممکنه رنگ‌های پر جنب و جوش‌تر و متنوع‌تری رو داشته باشن. حتی ممکنه برخی از اونها بسته به محیطی که در اون زندگی می‌کردن استتارهای خاصی رو می‌داشتن و همشون پولکی و لزج نبودن. گونه‌های مختلفی از دایناسورها بافت و ظاهر متفاوتی روی پوست خودشون داشتن. مثلا ممکنه گونه‌هایی از اونها دارای کرک بوده باشن. وقتی به دایناسورها فکر می‌کنید احتمالاً فکر می‌کنید که همه اونها عظیم الجثه هستن. طول تیرکس تا 12 متر و براکیوزاروس گردن بلند تا 13 متر ارتفاع داشت. اما این مورد برای همه دایناسورها نبود. برخلاف تصور رایج همه دایناسورها غول‌پیکر نبودن. در واقع بسیاری از اونها بسیار کوچیک هم بودن. برخی حتی به اندازه پرندگانی بودن که امروزه در کنار ما هستن. یکی از دایناسورهای کوچیک ما ماکرورپتورها یا همون خزندگان کوچیک هستند. این پسر کوچیک به اندازه یک کلاغ بود و حتی بال و پر داشت و اون رو شبیه یه پرنده می‌کرد. دایناسورها معمولاً به عنوان خزندگان آروم و خونسرد به تصویر کشیده میشن، اما این کاملاً دقیق نیست. دانشمندان اخیراً پی بردن که همه دایناسورها اونطوری که ما فکر میکردیم خونسرد نبودن، اما این به این معنا نیست که همه اونها خونگرم بودن. یه خورده قضیه پیچیده است. دایناسورها ممکنه یه سیستم متابولیکی به اسم مزوترمیک داشته باشن. این به این معنیه که اونها چیزی بین خونسرد و خونگرم بودن. مزوترمی بودن به یه حیوان اجازه میده تا مقداری گرمای داخلی تولید کنه، البته نه به اندازه یک حیوان خونگرم. دایناسورهایی که پر داشتن ممکنه خونگرم بوده باشن. پرها معمولاً خونگرم بودن رو نشون میدن. البته تا الان هزاران گونه دایناسور وجود داشته، بنابراین مطمئناً بسیاری از اونها ممکنه خونسرد بوده باشن، اما قطعاً دایناسورهای خونگرم و مزوترمیک هم وجود داشتن. برونتوزاروس یکی از نمادین ترین دایناسورهای تاریخه. با گردن دراز و دم بلندش احتمالاً یکی از اولین دایناسورهاییه که به اون فکر میکنید. اما آیا میدونستید که این موجود تقریباً وجود نداشته؟ در قرن 19 برونتوزاروس به طور تصادفی به عنوان یک آپوتوزاروس طبقه بندی شده بود، گونه‌ای با ویژگی‌های مشابه، تا اینکه در سال 2015 پس از سالها تحقیق برونتوزاروس به عنوان یک دایناسور گونه خودش طبقه بندی شد. این قضیه مثل حساب کردن پلوتو به عنوان یک سیاره است. جامعه دایناسورشناس‌ها در تصمیم گیری درباره اعتبار نام برونتوزاروس مشکل دارند. فیلم‌های مانند پارک جوراسیک اغلب تیرانوزاروس رکس رو به عنوان یکی از مرگبارترین شکارچیان نشون میده که همه چیز رو در مسیر خودش نابود میکنه. از دید این فیلم‌ها اونها فقط در صورتی میتونن طعمه رو ببینن که طعمه حرکت کنه و این کاملا نادرسته. اگه بخوام تیرکس رو براتون ترسناکتر کنم، اونها دید باور نکردنی داشتن و به راحتی میتونستن طعمه‌ای رو که ایستاده ببینن. از اونجایی که چشم‌های تیرکس در قسمت جلوی روی سرش قرار گرفته بود،
دید دوچشمی داشت. اون میتونست به راحتی فاصله ها رو قضاوت کنه و اجسام رو در 3 بعد ببینه، مشابه اون چیزی که انسان میتونه ببینه. تحقیقات نشون میده که تیرکس احتمالاً بینایی بهتری نسبت به پرندگان امروزی داشته، چون که دارای اعصاب بینایی بزرگی بوده. اما دایناسورها همه به طور همزمان زندگی نمی‌کردند. عصر مزوزوئیک که به عنوان عصر دایناسورها شناخته میشه، بیش از 180 میلیون سال طول کشیده. 3 دوره متمایز در این عصر وجود داشته که شامل تریاسیک، ژوراسیک و کورتاسه است. در این دوره‌ها گونه‌های مختلفی وجود داشتند که منحصراً متعلق به دوران خاص خودشون بودند. در طول 180 میلیون سال برخی از دایناسورها به اشکال جدیدی تکامل یافتند و حتی برخی از گونه‌ها منقرض شدند. برخی از نمادین‌ترین دایناسورها مانند استگوزاروس و تیرکس هرگز در کنار هم وجود نداشتند. اونها در دوره‌های زمانی کاملا متفاوتی با فاصله 10 میلیون سال از هم زندگی می‌کردند. همچنین تیرکس اغلب به عنوان موجودی گودزیلا مانند نشان داده میشه که میتونه عمودی بیسته، اما این تا چقدر دقیقه؟ معلوم شد که این یک تصور غلطه که بر اساس مدل‌های آرتیست‌های اولیه است. دیرینه‌شناسان از اون زمان دریافتن که تیرکس حالت افقی تری داره، دمش رو از زمین بالاتر گرفته و بدنش رو روی باسنش متعادل میکرده. حالت ایستاده تر تیرکس که معمولا ما اون رو میبینیم برای هالیوود سرگرم کننده تره، اما در این حالت حرکت آزادانه دایناسور بسیار ناپایدار و غیر عملیه. زمانی که فسیل ها کشف میشن، از روش کوچیک کردن برای به تصویر کشیدن دایناسورها استفاده میکنن. این جاییه که پوست به طور محکمی در اطراف اسکلت ها کشیده میشه. این تکنیک به برخی تصاویر اجازه میده که تصاویر نمادینی رو از دایناسورها به تصویر بکشه، اما وقتی صحبت از ظاهر این دایناسورها میشه، این روش کاملا نادرست از آب در میاد. مشکل اینجاست که هیچ ماهیچه، چربی یا سایر بافت‌های نرمی که دایناسورها داشتند رو نمیشه در نظر گرفت. خوشبختانه این روش دیگه منسوخ شده و استفاده نمیشه. دیرینه‌شناسان اکنون ماهیچه‌ها و چربی‌هایی رو که دایناسورها احتمالاً روی بدن خودشون ذخیره می‌کردن رو حساب می‌کنن. اونها دایناسورها رو با حیوانات امروزی مقایسه می‌کنن تا بفهمن عضله معمولاً در کدوم قسمت به استخوان متصل میشه. این کار منجر به طراحی ظاهری واقعی‌تر برای دایناسورها شده. دیرینه‌شناسان بیش از 10,000 گونه مختلف از دایناسورها رو شناسایی کردند، اما هزاران گونه دیگه برای کشف باقی مونده. آمارهای گوناگونی برای دایناسورها اعلام شده، اما برخی تحقیقات نشون میدن که ما فقط 30% از گونه‌های دایناسورها رو پیدا کردیم و برخی از اونها رو ممکنه هرگز به دلیل شکاف‌های موجود در پرونده فسیلی کشف نکنیم. بسته به محل زندگی یک گونه ممکنه هرگز به دلیل محیط زیستشون تبدیل به فسیل نشده باشه، اما قطعاً بسیاری از دایناسورهای دیگه کشف خواهند شد. دیرینه‌شناسان به طور متوسط هر سال حدود 50 گونه دایناسور جدید رو کشف میکنن. دایناسورها احتمالاً چنین صدایی ندارن. در واقع ما واقعاً نمیدونیم که اونها چه صدایی داشتن. واکنش فسیل سازی به ندرت باعث حفظ بافت‌های نرم مثل تارهای صوتی میشه. این امر تشخیص دقیق صدای دایناسورها رو برای دیرینه‌شناسان چالش برانگیز میکنه، اما ما بعید میدونیم که اونها توانایی غرش‌های عظیم رو داشتن. دانشمندان میتونن حدس بزنن که دایناسورها به پرندگان و کروکودیل‌ها بسیار نزدیک بودن، زیرا اونها نزدیکترین اقوام زنده دایناسورها هستند. محققان مدل‌هایی رو بر اساس جمجمه‌های فسیل شده ساختن. مدل‌ها نشون میده که دایناسورها ممکنه صداهایی با فرکانس پایین یا صداهای پرنده مانند داشته باشن. صرف نظر از اینکه اونها دقیقاً چه صدایی داشتن، جامعه علمی موافقه که صدای اونها اینطوری به نظر نمی‌رسیده. آیا ممکنه ما روزی بتونیم دی ان ای دایناسورها رو شبیه سازی کنیم و پارک ژوراسیک خودمون رو بسازیم؟ هر چقدر این پیشنهاد که جالب باشه، این اتفاق هرگز نمیافته. از اونجایی که دی ان ای در طول زمان تجزیه میشه، شانس یافتن دی ان ای دایناسورها به صورت دست نخورده اساساً صفره و حتی اگه برخی از اونها پیدا بشن، استخراج دی ان ای بدون هیچ گونه آلودگی یا زوال بسیار دشوار خواهد بود. حالا اگه دی ان ای در کهربا حفظ میشد، چه اتفاقی میافتاد؟ دقیقاً
دقیقاً چیزی شبیه به فیلم‌ها. البته این هم بسیار بعیده، چون که دی ان ای نمیتونه 10 میلیون سال در داخل کهربا زنده بمونه. دوره مزوزوئیک عصر باور نکردنی در تاریخ ما بوده. اما آیا شما از حشرات غول‌پیکری که در عصر کربونیفر زندگی می‌کردن اطلاعاتی دارید؟ اگه دوست دارید راجع به این حشرات بیشتر بدونید، روی ویدئویی که روی صفحه نمایشتون نشون داده میشه کلیک کنید. راستی قبل رفتن لایک این ویدیو رو فراموش نکنید. نظرتون رو تو قسمت کامنت ها در مورد این ویدیو برام بذارید و همچنین سابسکرایب رو هم فراموش نکنید.